از اون زمانی که کامپیوترهای دیجیتال ساخته شدن یه چیزی حدود 70-80 سال داره میگذره. پردازنده‌های کامپیوتری که مغز کامپیوترها هستن سال به سال قوی‌تر شدن. اما این پیشرفت قرار نبود تا ابد ادامه داشته باشه. چون مشکلاتی پیش اومد که رد پای یکی از عجیب‌ترین مباحث علمی یعنی فیزیک کوانتوم توش دیده میشد. توی این ویدیو میخوام درباره کامپیوترهای کوانتومی صحبت کنم. ولی قبلش واجبه که یه خلاصه خیلی کوچولو از روش کار کامپیوترهای فعلی بدونیم. بعد درباره این صحبت میکنم که اصلا چی شد که به فکر ساختن کامپیوترهای کوانتومی افتادیم، مگه اینایی که الان داریم چشونه. بعدش هم درباره این صحبت میکنم که کامپیوترهای کوانتومی چطوری کار میکنن و اینکه الان کجای کارین، کامپیوترهای کوانتومی که الان ساخته شدن توی چه مرحله‌ای ان. پس اگه به این موضوع علاقه داری ادامه ویدیو رو ببین. قبلش هم اگه هنوز عضو کانالم نشدی دکمه سابسکرایب پایین ویدیو رو هم بزن و عضو کانالم شو. خب یه خلاصه خیلی کوچولو از کامپیوترهای فعلی یعنی کامپیوترهای دیجیتال میگم، ولی برای اینکه ویدیو خیلی طولانی نشه خیلی سادهش میکنم. کامپیوترهای رومیزی، لپتاپ‌ها، گوشی‌های هوشمند، تبلت‌ها، اینا همه یه جور کامپیوترن. یعنی یه اطلاعاتی از ما دریافت میکنن، یه پردازشی روش انجام میدن، بعد نتیجه رو به ما برمیگردونن. عمل پردازش رو پردازشگر یا CPU انجام میده. CPU مغز کامپیوتره. CPU این کارو با استفاده از ترانزیستورها انجام میده. ترانزیستور مهمترین قطعه الکترونیکی و جزو بزرگترین اختراعات بشره. یک کاربرد ترانزیستور اینه که به صورت ساده مثل کلید قطع و وصل برق عمل میکنه. یعنی دو تا حالت میتونیم براش در نظر بگیریم، خاموش و روشن. خاموش و معادل عدد 0 در نظر میگیریم، روشن و معادل عدد 1. این صفرها و یک‌ها همون حروف الفبایی هستن که کامپیوترها باهاش کار میکنن و میفهمنش. به هر کدوم از اینا یه بیت گفته میشه. بیت مخفف باینری دیجیت هست، یعنی عدد دودویی، یعنی فقط دو حالت میتونه داشته باشه، دو مقدار فقط میتونه بگیره، یا 0 یا 1. از کنار هم قرار دادن این صفرها و یک‌ها حروف مختلف و اعداد و علامت‌های مختلف ساخته میشن. مثلا حرف A انگلیسی به این صورت ساخته میشه، یا حرف B اینجوری ساخته میشه. هر 8 تا بیت رو بهش میگن یه بایت. یعنی مثلا این یه بایته چون از 8 تا بیت ساخته شده. حالا هر 1024 بایت رو میگن 1 کیلوبایت. هر 1024 کیلوبایت رو میگن 1 مگابایت. هر 1024 مگابایت رو میگن 1 گیگابایت. همینجور ادامه داره تا ترابایت و پتابایت و چیزای دیگه. برای نشون دادن حجم اطلاعات از بایت استفاده میکنیم، اما برای نشون دادن سرعت انتقال اطلاعات از بیت استفاده میکنیم. بیت هم واسه خودش کیلوبیت و مگابیت و گیگابیت و اینا داره. داخل CPU یه سری مدار وجود داره که از ترانزیستورها ساخته شدن. این مدارها اعمال مختلف منطقی و محاسباتی رو انجام میدن. هرچی زمان گذشت تعداد ترانزیستورهایی که روی یه CPU بود بیشتر و بیشتر شد. در نتیجه هیچ چاره‌ای نبود جز اینکه اندازه ترانزیستورها کوچیک و کوچیک‌تر بشه. این کوچیک شدن اندازه انقدر ادامه پیدا کرد تا اینکه اندازه ترانزیستورها به اندازه اتم‌ها نزدیک شد. همین قضیه باعث مشکلات بزرگی شد که انگار اون روند ساختن CPU‌های پیشرفته‌تر رو به بنبست رسونده بود. توی سایزهای بزرگتر قوانین مکانیک کلاسیک حاکم بود، ولی وقتی به سایز اتم‌ها نزدیکتر شدیم قوانین کلاسیک جاشو داد به قوانین کوانتوم. وقتی که پای قوانین کوانتوم به CPU باز شد ادامه کارو خیلی سخت‌تر کرد. توپی که یه تنیس باز به دیوار میزنه هر دفعه بدون استثنا برمیگرده. یعنی غیر ممکنه توپ از دیواری که هیچ سوراخی نداره رد بشه. ولی وقتی وارد دنیای عجیب کوانتوم میشیم دیگه غیر ممکن نیست. البته نه با توپ، با یه چیز خیلی کوچیک‌تر مثل الکترون. تو فیزیک کوانتوم یه پدیده عجیبی داریم به نام تونل زنی کوانتومی. سادهش این میشه که الکترون وقتی که به یه دیوار فرضی غیر قابل نفوذ برخورد میکنه میتونه برگرده، میتونه ازش رد بشه، میتونه بین دیوار حتی گیر بیفته. وارد جزئیاتش نمیشم چون این خودش یه ویدیوی کامل میخواد که احتمالاً در آینده بسازم ویدیوشو. این اتفاق توی اندازه‌های کوانتومی خیلی رایجه، دائما در حال انجام شدنه. برای ترانزیستورهای نانومتری که نزدیک سایز اتم هستن هم میتونه اتفاق بیفته. مثلا یه الکترون از یه ترانزیستور تونل بزنه بره به یه ترانزیستور دیگه. این اصلا اتفاق خوبی نیست چون میتونه باعث خطاهای بزرگ
بزرگ توی محاسبات بشه. ولی بازم طبق معمول دانشمندا این تهدیدم تبدیل کردن به یه فرصت. فیزیکدان بزرگ ریچارد فاینمن پیشنهاد کرد که محاسبات کامپیوتری از دنیای دیجیتال وارد دنیای کوانتوم بشه. اینجوری غیر از حل اون مشکلات بزرگی که وجود داشت، توان پردازشی هم چند برابر میشد. کامپیوترهای کوانتومی از قوانین فیزیک کوانتوم مثل برهم‌نهی یا سوپرپوزیشن استفاده میکنن. در مورد سوپرپوزیشن و بقیه قوانین فیزیک کوانتوم به زبان ساده توی این ویدیو توضیح دادم که پیشنهاد میکنم ببینیدش. ساختار کلی کامپیوترهای کوانتومی مثل کامپیوترهای معمولیه، اما یه سری فرقای اساسی با هم دیگه دارن. توی کامپیوترهای معمولی گفتم که واحد اطلاعات بیته، اما توی کامپیوترهای کوانتومی واحد اطلاعات کیوبیت یا بیت کوانتومی هست. توی کامپیوترهای معمولی از ترانزیستور استفاده میشه، اما توی کامپیوترهای کوانتومی از یه سیستم کوانتومی مثل الکترون یا فوتون یا حتی اتم‌ها و یونا استفاده میشه. الکترون یه چرخش به دور خودش داره که بهش میگن اسپین. چرخش الکترون توی یه جهت رو بهش میگن اسپین بالا، توی جهت مخالف رو بهش میگن اسپین پایین. از اون طرف چون الکترون یه سیستم کوانتومیه، میتونه به صورت همزمان هم اسپین بالا داشته باشه هم اسپین پایین، یعنی توی یه سوپرپوزیشن از این دوتا حالت باشه. بعد وقتی که ما اندازه‌گیری روش انجام میدیم، روی یکی از این دوتا حالت قرار میگیره، ثابت میشه. در مورد فوتون هم مشابه همین حالت رو داریم، اما با یکم تفاوت. پس برای کیوبیت میتونیم از الکترون یا فوتون یا سیستم‌های کوانتومی دیگه استفاده کنیم. اما مزیت اصلی کیوبیت رو میتونم اینطوری به صورت خلاصه براتون توضیح بدم. یک کره رو در نظر بگیرید. بیت میتونه فقط روی یکی از دو قطب کره قرار بگیره، یعنی یا قطب بالاش یا پایینش. اما کیوبیت میتونه روی هر نقطه‌ای از کره باشه، روی هر نقطه‌ای از سطح کره، اونم به صورت همزمان. به این کره اصطلاحاً میگن کره بلوخ. پس میتونیم بگیم که کیوبیت میتونه به صورت همزمان هم 0 باشه، هم 1 باشه، هم هر مقدار دیگه بین 0 و 1. این قدرت اصلی و مزیت بزرگ کیوبیته. همین باعث میشه که پردازش اطلاعات توی کامپیوترهای کوانتومی به صورت موازی انجام بشه. یعنی دیگه نیازی نیست مثل کامپیوترهای معمولی اول این کار انجام بشه، بعد اون یکی، بعد این یکی. همه اینا با هم به صورت موازی انجام میشن. در نتیجه میتونه میلیون ها بار سریعتر از کامپیوترهای فعلی باشه. خب تا اینجا با اصول کار کامپیوترهای فعلی و کوانتومی آشنا شدیم. حالا بریم سراغ کامپیوترهای کوانتومی که تا الان تونستیم درست کنیم. سال 1998 اولین کامپیوتر کوانتومی با ظرفیت 2 کیوبیت ساخته شد. 2 سال بعد کامپیوترهای 5 کیوبیتی و 7 کیوبیتی هم ساخته شدن. پیشرفت‌ها همینجوری ادامه داشت تا اینکه سال 2011 شرکت کانادایی دیویل یه کامپیوتر 128 کیوبیتی ساخت که قدم خیلی بزرگی بود. البته بحث‌های زیادی دربارش هست که این کامپیوتر واقعاً کوانتومی حساب میشه یا نه. در کل الان اینجوریه که شرکت‌های مختلف مثل گوگل و مایکروسافت و آی بی ام و شرکت‌های دیگه هر کدومشون یه روش خاصی برای پیاده کردن کامپیوترهای کوانتومی استفاده میکنن. هنوز به اونجا نرسیدیم که یه روال خیلی دقیقی براش پیدا کرده باشیم. یه دلیلش هم اینه که پیاده کردن این کامپیوترها اصلا کار راحتی نیست. هنوز مشکلات خیلی زیادی توش هست که حل نشده. سال 2019 گوگل اعلام کرد که یه کامپیوتر کوانتومی ساخته که عملیاتی که قوی ترین ابر کامپیوتر دنیا یعنی سامیت 10,000 سال زمان نیاز داشته برای انجامش، این میتونه توی 3 دقیقه انجام بده. اما آی بی ام این ادعای گوگل رو زیر سوال برد. در کل همونطور که گفتم هنوز نتونستیم به یه روال کلی در مورد ساخت کامپیوترهای کوانتومی برسیم. هر شرکتی تقریبا داره کار خودش رو میکنه. خب طبیعی هم هست دیگه، به هر حال اول راهیم. خب حالا بریم ببینیم این کامپیوترهای کوانتومی چه خوبیایی دارن چه بدیایی دارن. اولین و مهمترین مزیتشون سرعت خیلی خیلی بالاشونه. پردازشایی که توی کامپیوترهای معمولی 1000 سال زمان میبره، توی کامپیوترهای کوانتومی فقط چند ثانیه طول میکشه. یعنی اون مسائل مهمی که نمیتونیم چند صد سال صبر کنیم تا یه کامپیوتر
معمولی یا ابر کامپیوتر جوابشو بهمون بده، خیلی راحت توی چند ثانیه با استفاده از یک کامپیوتر کوانتومی جوابشو میگیریم. یه مزیت دیگه شون اینه که خیلی برای شبیه سازی مناسبن. شبیه سازی‌های خیلی سنگین که از کامپیوترهای معمولی بر نمیاد و خیلی راحت انجام میدن. مثل پیش‌بینی‌های پیچیده آب و هوا، شبیه سازی‌های شیمیایی برای کشف داروهای جدید یا کارهای دیگه. غیر از اینا کامپیوترهای کوانتومی میتونن برای کارهای امنیتی خیلی قوی استفاده بشن. رمزگذاریایی که این کامپیوترها انجام میدن غیر قابل شکستنه. کاربرد جالب دیگه‌شون توی هوش مصنوعی و یادگیری ماشینه. یعنی به خاطر سرعت بالا و ویژگی‌های دیگه‌شون باعث میشن که هوش مصنوعی خیلی سریعتر و دقیقتر کار کنه. اما کنار این همه مزیت یه سری معایبی هم دارن. بزرگترین ایراد کامپیوترهای کوانتومی اینه که به خاطر اون ساختار خاصی که دارن باید توی دمای خیلی پایین نزدیک به صفر مطلق یا توی خلأ خیلی زیاد ازشون استفاده بشه. صفر مطلق یا صفر کلوین دمای منهای 273 درجه سلسیوسه که پایین تر از این دما نمیشه رفت، یعنی پایین ترین دمای ممکن توی جهانه. حفظ کردن این دما برای یک کامپیوتر کوانتومی کار خیلی سخت و پرهزینه ایه. برای همین فعلا نمیتونیم انتظار داشته باشیم که کامپیوترهای کوانتومی وارد خونه هامون بشن یا مثلا توی گوشی هامون از پردازنده‌های کوانتومی استفاده بشه، مگه اینکه قبلش این مشکل بزرگ حل بشه. مشکل دیگه ای که دارن درصد خطای بالاست. هرچی تعداد کیوبیت ها بیشتر میشه مقدار این خطا هم بیشتر میشه. البته خب هنوز توی مرحله توسعه هستن، این مشکلات هم به مرور زمان حتما حل میشن. اما غیر از همه اینا یه مسئله بزرگ هم این وسط وجود داره. طبق چیزی که کارشناسا الان دارن میگن، اگه کامپیوترهای کوانتومی بتونن به یه روش خیلی خوبی پیاده سازی بشن، یه بحران امنیتی بزرگ تو کل جهان به وجود میاد. همه پسوردهایی که توی اینترنت هستن ممکنه هک بشن. دلیلش قدرت پردازش خیلی بالای این کامپیوتراست که میتونن تمام اون سیستم‌های رمزگذاری که الان داره توی اینترنت استفاده میشه رو بشکنن. برای همین این اعتقاد وجود داره که باید اول اون کشورهایی که رفتار دوستانه دارن به این فناوری دست پیدا کنن تا اینکه ازش سوء استفاده نشه. وقتی همه مجهز کامپیوترهای کوانتومی بشن و بتونن از رمزگذاری قوی کوانتومی استفاده کنن، امنیت هم دوباره برقرار میشه. یه تصور اشتباهی که هست اینه که خب الان کامپیوترهای کوانتومی دارن میان دیگه، کم کم نسل کامپیوترهای فعلی منقرض میشه و کامپیوترهای کوانتومی میان جاشون رو میگیرن، سرعت همه کارا بیشتر میشه و این حرفا. اما واقعیت اینه که اینطوری نیست. کامپیوترهای کوانتومی برای یه سری کارهای خاص خوبن، اکثرا کارهای بزرگ. اما برای کاربردهای عادی فعلا همین کامپیوترهای معمولی عملکرد بهتری دارن. شاید در آینده همه چیز عوض بشه، اما فعلا که اینطوریه. پس حتی بعد از تکامل کامپیوترهای کوانتومی هم نمیتونیم انتظار داشته باشیم که جای کامپیوترهای فعلی رو بگیرن، بلکه کنار این کامپیوترها یه سری کارهای خاصی که الان به عهده سوپر کامپیوتراست و اینا انجام میدن. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لایک فراموش نشه. منتظر نظراتتونم هستم. مثل همیشه بدون ترس سوال بپرس و دنبال جواب باش.